شاهدای زیادی وجود داشت که چالش بین یه مرد جوون و یه مرد 64 ساله رو دیده بودن. حتی دوربینای مداربستم همه چی رو ضبط کرده بود. برای همین متهم به راحتی نمیتونست از زیر کاری که کرده بود شونه خالی کنه. با این حال سعی میکرد کاری رو که کرده بود توجیه کنه، غافل از اینکه نمیتونست به راحتی از زیر قانون فرار کنه. درود به شما همراهای خوب کانال جنایی گرام. امروز هم با یه پرونده دیگه در خدمت شماییم. حتما تا آخر این پرونده هم همراه ما باشین و در انتها نظراتتون رو با همون به اشتراک بذارین. با لایک و سابسکرایب و اشتراک گذاری این پرونده برای دوستاتون باعث میشین افراد بیشتری آگاه بشن. با ما همراه باشین. اواسط شهریور ماه سال 1403 بازپرس کیشیک جنایی تهران در جریان فوت مشکوکی مرد 64 ساله توی یکی از بیمارستان‌های جنوب پایتخت قرار گرفت. طبق گفته فردی که از بیمارستان زنگ زد، مقتول با یه نفر درگیر شده بود و به خاطر آسیبایی که بهش وارد شده بود جونش رو از دست داده بود. به این ترتیب با اعلام این گزارش بازپرس و چند تا از کارآگاه‌های زبده عازم بیمارستانی شدند که این مرد به اسم مصطفی اونجا فوت کرده بود. توی اولین مرحله از تحقیقات برای فاش شدن راز این حادثه، پرونده پزشکی مصطفی بررسی شده. کارآگاه‌ها سوالاتی رو از دکتراش پرسیدن و اطلاعاتی به دست آوردن که معلوم شد علت فوتش آسیبی بوده که به سرش وارد شده. با این وجود برای بررسی دقیق‌تر به پزشکی قانونی منتقلش کردن. کارشناسای پزشکی قانونی دست به کار شدن و تست و آزمایشات مختلف رو انجام دادن. در ادامه مامورا و کارآگاه‌ها برای به دست آوردن اطلاعات بیشتر از خانواده مصطفی تحقیق کردند. طی انجام این تحقیقات متوجه شدن مصطفی 10 روز قبل از این حادثه توی محله مولوی با یه مرد جوان درگیر شده بود و توی این ماجرا آسیبایی بهش وارد شده بود که به بیمارستان منتقل شده. اما حالش هر روز بدتر از قبل شده و دکترها تمام تلاششون رو برای نجاتش کردن، اما بیفایده بود و در نهایت جونش رو از دست داده. خانواده مصطفی که بابت اتفاقی که افتاده بود خیلی ناراحت و عصبانی بودن، اما مردی که این آسیبا رو به مصطفی زده بود شکایت کردن، از مامورا تقاضا کردن که دستگیر بشه و به سزای عملش برسه. خانواده مصطفی مرد رو نمیشناختن. با این وجود به خاطر داغی که روی دلشون گذاشته بود به شدت ازش متنفر شده بودن و مشتاق بودن که سریعتر دستگیر بشه و مجازات کاری که کرده بود و ببینه. از طرف دیگه اعلام کردن که خودشون هم تو این مدت سعی کردن عامل حادثه رو پیدا کنن و دنبالش بودن، اما حتی دقیق نفهمیده بودن که کی بوده و به کجا فرار کرده. واسه همین تلاششون بی‌نتیجه بود. یکی از پسرای مصطفی توی تحقیقات به کارآگاه گفت پدرم یکی دو ساعت از خونه رفته بود بیرون، یه کاری باش داشتم، بهش زنگ زدم اما یه نفر دیگه جواب گوشیشو داد. اطرافش خیلی سر و صدا میومد. وقتی ازش در مورد پدرم پرسیدم گفت صاحب گوشی با یه نفر توی خیابون بحثش شده. تو این حادثه هم آسیب دیده و منتظر اورژانسن که برسوننش بیمارستان. شنیدن این حرفا منو به وحشت انداخت. خیلی سریع به محلی رفتم که مرد غریبه آدرس داده. اصلا نفهمیدم مسافت رو چطوری طی کردم، تا اینکه همون لحظه که داشتم میبردنش بیمارستان رسیدم و همراهش رفتم بیمارستان. به خاطر همین نفهمیدم کی این بلا رو سر پدرم آورده و مشکلشون سر چی بوده. هنوز هیچی به طور دقیق توی این پرونده مشخص نبود و اطلاعاتی که کارآگاه در مورد قاتل داشتن محدود بود. به همین دلیل بعد از طرح شکایت و تشکیل پرونده برای تحقیقات و به دست آوردن اطلاعات بیشتر به محله‌ای رفتن که درگیری بین مصطفی و قاتل رخ داده بود تا در مورد اتفاقاتی که بین این دو تا مرد رخ داده بود سوال بپرسن و رازهای این جنایت برملا بشه. به این ترتیب هر کدوم از کارآگاه به صورت مجزا تحقیقات میدانی رو انجام میدادن. هر چیزی که به نظرشون به درد بخور میومد و به فاش شدن راز حادثه کمک میکرد و یادداشت میکرد. مردم محله مولوی وقتی پلیسا رو دیدن که در حال تحقیقاتن متوجه علت حضورشون شدن و فهمیدن که برای پرسجو در مورد درگیری که رخ داده بود اومدن. پس باشون همکاری کردن. چند نفرشون که شاهد درگیری بودن به صورت داوطلب رفتن پیش پلیسا و در مورد اتفاقی که روز حادثه افتاده بود توضیحاتی رو به کارآگاه دادن. با کمک مردم اطلاعات به درد بخوری به دست اومد. تو این مرحله از تحقیقات و با توجه به اطلاعاتی که شاهدها ارائه دادن مشخص شد قاتل شخصی به اسم بابک بوده. یکی از افراد محلی مردم میشناخت و اطلاعاتی ازش به پلیس داد، اما هنوز علت این حادثه مشخص نبود. هر کدوم از شاهدها یه چیزی میگفتن. راست دروغ حرفاشون معلوم نبود و حرف هیچ کدومشون قاطعیت نداشت.
اما نتیجه همه تحقیقات که کنار هم قرار داده شد معلوم شد این درگیری مرگبار سر یه زن و هواخواهی از این زن بوده. یکی از افرادی که شاهد دعوا بود در این رابطه به مامورا گفت مغازه من توی همین محله. روزی که این اتفاق بین این دوتا مرد رخ داد من تو مغازه نشسته بودم و مشغول رد کردن مشتریای خودم بودم که یهویی سر صدای دعوا و درگیری بلند شد. داشتن به هم بد و بیراه میگفتن. با توجه به عصبانیتی که هر دو نفر داشتن حدس میزدم که خیلی زود کارشون به جای باریک بکشه. به خاطر همین با چند تا از کسبه اطراف که سر صدا شنیده بودن و توی خیابون جمع شده بودن تصمیم گرفتیم این دوتا مرد رو از هم جدا کنیم تا مشکلشون خاتمه پیدا کنه. اما قبل از پادرمیونی ما بابک به مصطفی آسیب زد. همین آسیبان باعث شد مصطفی کارش به اینجا بکشه. بلافاصله به اورژانس زنگ زدیم. بابک هم همونجا ایستاده بود، ولی بعد از جمع شدن جمعیت و شلوغی از فرصت استفاده کرد و پا به فرار گذاشت. هیچ کدوممون فکرش هم نمی‌کردیم مصطفی به خاطر این آسیبا از دنیا بره و از شنیدن این خبر شوکه شدیم. از اون موقع تا حالا دیگه بابک رو ندیدیم. حواسمون بود که اگه اومد به پلیس خبر بدیم، اما خبری ازش نشد و معلومه که از ترس این ور آفتابی نمیشه. اظهارات همه شاهدا و حرفایی که در مورد دعوا میزدن به دقت ثبت شد. کارآگاه‌ها در تلاش بودن که سرنخ‌های بیشتری به دست بیارن. به همین دلیل با توجه به اظهاراتی که شنیده بودن سناریوهای مختلفی رو برای ارتکاب جرم متصور می‌شدن. به همین دلیل با توجه به اظهاراتی که شنیده بودن سناریوهای مختلفی رو برای ارتکاب جرم متصور می‌شدن. در ادامه تحقیقات کارآگاه از مردم محل و کسبه در مورد دوربین‌های مداربسته سوال پرسیدند تا اینکه موفق شدن چند تا از دوربینایی که به قسمتی که حادثه رخ داده بود و دید داشت و شناسایی کنند. فیلم این دوربینا رو به دقت بررسی و بارها عقب جلو کردن. با بازبینی فیلم دوربینای مداربسته تصویر صحنه جرم به دست اومد. اطلاعات به دست اومده تو همه مراحل تحقیقات که کنار همدیگه قرار گرفته شد، بابک به عنوان متهم شناخته شد و دستور بازداشتش صادر شد. به این ترتیب کارآگاه‌ها ردزنی این مرد جوان رو شروع کردند. هنوز سوالات زیادی توی این پرونده وجود داشت که بی جواب مونده بودن. معلوم نبود دلیل اصلی چالش بین مصطفی و بابک چی بوده. جواب همه این سوالا و راز این جنایت توی سینه بابک مخفی شد. کارآگاه علاوه بر اینکه خانواده قاتل رو تحت نظر گرفتن، به هر جایی که احتمال میدادن فراری و مخفی شده باشه هم سر زدن. از دوست و آشنا و همه افرادی که باهاش در ارتباط بودن سراغش رو گرفتن. هیچ کس ازش خبری نداشت. کارآگاه‌ها به این افراد سپردن که اگه از بابک خبری به دست آوردن حتما پلیس رو در جریان قرار بدن. دیگه همه متوجه شده بودن که بابک چه کاری انجام داده و فراری شده. پس همه در مورد کاری که کرده بود حرف می‌زدن و هر کی یه برداشت قضاوتی از این ماجرا داشت. این خبر خیلی زود بین فامیلاش پیچید و باعث حیرتشون شد. چند روز بعد در حالی که کارآگاه در تلاش برای به دست آوردن سرنخی از متهم فراری بودن، این مرد در کمال تعجب با پای خودش به دادسرای جنایی تهران رفت و در حالی که خیلی پریشون و آشفته بود خودش رو تسلیم کرد و به کاری که کرده بود اعتراف کرد. بابک در این باره گفت چند روز قبل ناخواسته دست به این کار زدم، اما توی همه این مدت عذاب وجدان دست از سرم بر نداشته و خیلی دارم اذیت میشم. به خاطر همینم تصمیم گرفتم خودم رو معرفی کنم و به این جنایت اعتراف کنم. در ادامه این مرد جوان توضیحات بیشتری در مورد کاری که کرده بود مطرح کرد و گفت دلیل این حادثه که باعث شد ناخواسته باعث فوت مصطفی بشم مزاحمتی بود که این مرد برای یکی از زنای اقواممون ایجاد کرده بود. چند وقت پیش بود که در جریان این اتفاق قرار گرفتم. فهمیدم که مصطفی داره برای یکی از زنای فامیلمون به اسم فرنوش مزاحمت ایجاد میکنه. تا جایی که من میدونم یه مدت هم با هم ارتباط کاری داشتن، اما وقتی این ارتباطشون تموم شد مصطفی حرفای نامربوط زیادی پشت سر این خانم زده بود. همین حرفاش هم باعث شاکی شدن فرنوش شد. من روی این مسائل خیلی حساس بودم. وقتی فهمیدم مصطفی این کارو کرده خیلی از دستش عصبانی بودم و تصمیم گرفتم خودم این موضوع رو حل کنم. چون فرنوش فامیلمون بود و وقتی فهمیدم مصطفی داره براش مزاحمت ایجاد میکنه اینو وظیفه خودم دونستم که بهش کمک کنم تا این مشکل حل بشه و از دست مزاحمت‌های مصطفی نجات پیدا کنه. من مصطفی رو میشناختم و قبلا هم محله‌ای بودیم. اصلا فکرشو نمی‌کردم که همچین کاری انجام بده و مزاحم یه زن بشه. در ادامه متهم حرفای بیشتری در این باره زد و توضیح داد که این همه ماجرا نبود. مشکل مصطفی و فرنوش به همینجا ختم نمیشه.
قضیه از این قراره که مصطفی وقتی از شکایت فرنوش باخبر شد، برای اینکه کینه‌اش رو خالی کنه بهش گفته بود ممکنه آتوهایی که ازش داره رو ازشون استفاده کنه. مصطفی میخواست با این کار مثلا ثابت کنه با فرنوش در ارتباط بوده و ثابت کنه همه حرفایی که این زن زده دروغ بوده و ارتباطی که ازش حرف میزده حقیقت داشته. نمیدونم چرا میخواست با این حرفا و کارا زندگیشو از هم بپاشه. خود فرنوش هم میدونست که من نسبت به این مسائل ساده نمیگذرم. قبلا هم چند مورد مزاحمت توی فامیلمون بوده که خودم بهشون رسیدگی کرده بودم. به همین دلیل با اتفاقاتی که افتاد خودش ماجرای این مزاحمت رو برام تعریف کرد. خیلی ناراحت بود و از هم خواست بهش کمک کنم. با حرفایی که در مورد مصطفی زد خیلی از دستش عصبانی شدم. حتی فرنوش مدعی شد که مصطفی گوشیشو برداشته و به عکسای شخصیش دسترسی پیدا کرده. در ادامه متهم به روز حادثه و اتفاقاتی که بین خودش و مقتول رخ داده بود اشاره کرد و گفت روز حادثه مصطفی رو توی خیابون دیدم و تصمیم گرفتم در مورد قضیه فرنوش باهاش حرف بزنم. بهش گفتم که بهتره دست از این کاراش برداره، اما قبول نکرد و به من گفت که این قضیه به من مربوط نیست و نباید هیچ دخالتی داشته باشم. وقتی سماجت مصطفی رو برای ادامه مزاحمتش برای فرنوش دیدم خیلی بیشتر از قبل دستش عصبانی شدم. من فقط میخواستم با زبان خوش بهش بفهمونم دست از کارهای زشتش برداره، اما گوشش بدهکار نبود. سر همین مسئله بود که با هم وارد چالش شدیم و با دست خالی با هم درگیر شدیم. من اصلا قصد این که بلایی سرش بیارم و نداشتم و هیچ برنامه‌ای هم برای این کار توی ذهنم نداشتم. فقط میخواستم مصطفی تنبیه بشه و دست از ایجاد مزاحمت برای فرنوش برداره، ولی ناخواسته این اتفاق افتاد و باعث از دست رفتنش شدم. لحظه ای که بهش آسیب زدم و روی زمین افتاد اصلا فکرشو نمی‌کردم کار به اینجا برسه. حتی تا لحظه اومدن اورژانس هم صبر کردم، اما بعد بلافاصله از اونجا رفتم. با این وجود ذهنم همش درگیر این بود که چه بلایی سر مصطفی اومده، تا اینکه فهمیدم از دنیا رفته. خیلی شوکه شده بودم و بابت این جنایت ترسیده بودم. به همین خاطر فراری شدم و سعی داشتم یه جای مخفی بشم که گیر پلیسا نیفتم. اما دیگه نتونستم با عذاب وجدان کنار بیام و تصمیم گرفتم خودم رو معرفی کنم تا از عذابی که همراه هم بود نجات پیدا کنم. بعد از اینکه بابک همه اظهاراتش رو مطرح کرد و حرفاشو زد به زندان منتقل شد. در ادامه خبر تسلیم شدن بابک به خانواده مصطفی اطلاع داده شد و این خانواده برای انجام یه سری مراحل و اقدامات قانونی اومدن دادسرا. اما به شدت از بابک عصبانی بودن و تصمیم داشتن براش تقاضای قصاص مطرح کنن. از طرف دیگه خانواده بابک که در جریان دستگیریش قرار گرفته بودن به خاطر سرنوشتش مضطرب و نگران بودن، چون میدونستن برای کاری که بابک انجام داده بود چه مجازاتی در انتظارشه. در ادامه رسیدگی به این حادثه برای کامل شدن پرونده و تعیین جلسه دادگاه، متهم با هماهنگی که مسئولین پرونده انجام دادن عازم محل وقوع جرم شد تا صحنه جرم رو بازسازی کنه. پس این مرد رو به دوربین قضایی ایستاد و در حضور مسئولای پروندهش توضیح داد که روز حادثه چه اتفاقی افتاد و چه مکالماتی بین خودش و مقتول رد و بدل شد و چه کارایی انجام داد. در آخر که همه توضیحات مطرح شد، اظهارات بابک خیلی دقیق ثبت شد و جزئیات تازه‌ای جنایتی که مرتکب شده بود به دست اومد. با این وجود این مرد دوباره تاکید کرد که به خاطر هواخواهی از زن فامیلشون مرتکب این کار شد و مدعی بود مسئله ناموسی بوده، وگرنه هیچ کاری به مصطفی نداشت و عقب کینه و خصومتی بینشون وجود نداشته. بعد از اینکه تحقیقات تکمیلی انجام شد و همه مراحل اداری و قانونی رسیدگی به این جنایت طی شد، پرونده برای محاکمه متهم و تعیین مجازاتش به شعبه نهم دادگاه کیفری یک استان تهران ارسال شد. هیئت قضایی، اولیای دم و متهم به سالن دادگاه اومدن و همه تشریفات برگزاری دادگاه در حال انجام بود. خانواده مقتول با نفرت و عصبانیت به متهم نگاه می‌کردن و عصبانیت و ناراحتی از چهرهشون کاملا مشخص بود. بعد از شروع رسمی جلسه دادگاه، قاضی از اولیای دم خواست که تقاضایی که برای مجازات قاتل دارن رو مطرح کنه. اولیای دم پسرای مصطفی بودن که درخواست قصاص داشتن. یکیشون به نیابت از بقیه اعلام کرد راضی به گذشت قاتل پدرشون نیست و تقاضا دارن که بابک به سزای عملش برسه. این پسر جوان در این باره گفت پدر من با هر کسی که مشکل داشت به خودش مربوط بود و این مرد بی خودی خودشو وارد دعوا و اختلاف بقیه کرده. این مرد نباید با پدر 64 ساله ما مثل یه آدم همسن و سال خودش برخورد میکرد. در ادامه جلسه رسیدگی به این پرونده نوبت به متهم رسید که پشت میز محاکمه بایسته و از خودش دفاع کنه. به این ترتیب بابک پشت میز عدالت ایستاد، رو به قضات از خودش دفاع کرد و شروع به حرف زدن کرد.
اما حرفایی که این مرد به زبون آورد با حرفایی که قبلا زده بود تناقض زیادی داشت. این بار اظهارات تازه‌ای مطرح کرد که باعث تعجب همه شد. بابک در توضیح ماجرا گفت روز حادثه مصطفی حالت عادی نداشت. انگار حالش زیاد خوب نبود. وقتی با هم وارد چالش شدیم زود تعادلش به هم خورد و افتاد. انگار خودش از قبل بیمار بود یا یه مشکلی داشته. وگرنه من کاری نکردم که این اتفاق براش بیفته. و طرفی هم بهم حرفای بدی زد. همه افرادی هم که شاهد حادثه بین ما بودن از این موضوع مطلعن. چون خیلی بلند این حرفا رو میزد همه شنیدن. این مرد چند بارم به محل کارم اومده بود و میخواست با هم حرف بزنه، اما نمیدونم حرف حسابش چی بود. روز حادثم من هیچ قراری باهاش نذاشته بودم. اون روز فقط بهش پیام دادم و گفتم بعد از اذان ظهر از سر کار میرم خونه. این اصلا به معنی قرار نبود و تصمیمی هم برای ملاقاتش نداشتم. اما مثل اینکه خود مصطفی قبل کمین کرده بود تا من بهش برسم، چون توی خیابون با هم شونه به شونه شدیم و همین موضوع باعث شروع چالش بین ما شد. درگیری ما ربطی به فرنوش و هواخواهی ازش نداشت. از این ماجرا مطلع بودم، اما در حدی نبود که بخوام دخالت کنم و به خاطرش دعوا را بندازم. دعوای ما از همون خیابون شروع شد و به مسائل دیگه ربطی نداشت. از اونجایی که بابک حرفای جدیدی زد که با اظهارات اولیش متناقض بود، همه حاضرین دادگاه متعجب شدن، چون این مرد قبلا گفته بود که به خاطر هواخواهی از زن فامیلشون با مصطفی وارد چالش شده، اما این بار مدعی شد که مشکلشون سر یه چیز دیگه بوده. حرفایی که بابک زد باعث واکنش و عصبانیت اولیایی دم شد. یکی از پسرای مصطفی در رابطه با اظهاراتی که بابک به زبون آورده بود گفت پدرم چند ماه قبل یه جراحی داشت. برای این عمل آزمایش کامل داده بود و چکاپ شده بود. توی این آزمایش سلامتیش تایید شده بود، پس هیچ عامل زمینه‌ای توی فوتش تاثیر نداشته. اینکه متهم میگه پدرم تعادل نداشته و حال عمومی خودش بد بوده دروغ و فقط به این دلیله که گناه خودش رو کتمان کنه. از طرف دیگه متهم مدعیه که به صورت اتفاقی پدرمون رو توی خیابون دیده. این حرفش هم دروغه و سعی داره با این دروغا خودش رو تبرئه کنه یا گناهش رو سبک‌تر کنه. این مرد از قبل یه پیام برای پدرم فرستاده و باهاش قرار گذاشته. ما اینو بعد از فوت پدرم فهمیدیم. آسیبایی که بابک به پدرمون زده طبق نظریه پزشکی قانونی باعث فوت پدرم شد. پس معلومه همه چی از قبل برنامه‌ریزی کرده بوده، وگرنه میتونست توی پیام هر حرفی که بهش داشت و بزنه، نه اینکه بکشونتش توی خیابون. بابک به خاطر زن فامیلشون وارد این ماجرا شد. این که میگه فقط به خاطر شونه به شونه شدن اتفاقی با پدرم مرتکب این کار شده دروغ محضه. روز حادثه بعد از اینکه آمبولانس اومد توی گیرودار انتقال پدرم داخل آمبولانس از محل حادثه فرار کرد. مسئله بین فرنوش و پدرم یه مسئله دیگه بود و هیچ مزاحمتی هم در کار نبوده. مثل اینکه همه چی برعکس به گوش بقیه رسونده و در واقع حرفای دروغی زیادی پشت سر پدرم زده شده که هیچ سند و مدرک کافی هم برای اثبات ادعاشون ندارن. اختلاف بین فرنوش و پدرم سر مسائل مالی بوده. حتی به خاطر همین موضوع پدرم از فرنوش و همسرش هم شکایت کرده بود. این موضوع هیچ ارتباطی با بابک نداشته و بی خودی خودش انداخته بود وسط دعواشون. این افراد سعی کردن با آبروی پدرم بازی کنن و حرفایی که پشت سرش زدن همش کذبه. لطفاً همه این موارد رو در نظر بگیرین و حرفای دروغ متهم رو باور نکنین. وقتی پسر مقتول این حرفا رو به زبون آورد، بابک توی آخرین دفاعیاتش اتهام قتل عمدی رو رد کرد و مجددا گفت که ناخواسته این اتفاق افتاده. از طرفی هم دوباره مدعی شد که دعواش با مصطفی به خاطر فرنوش نبود و در جریان اختلاف بین فرنوش و مصطفی نبود. این مرد توضیحات بیشتری رو در مورد ادعاش داد و گفت اگه من برای قتل مصطفی قبل برنامه چیده بودم، بعد از وقوع حادثه خودم رو تسلیم نمی کردم و به زندگی مخفیانم ادامه میدادم، در صورتی که فقط چند روز تحمل کردم و در نهایت با پای خودم به اداره پلیس اومدم و به کاری که کردم اعتراف کردم. در ادامه جلسه دادگاه وکیل اولیای دم و وکیل متهم در جایگاه قرار گرفتن و با سند و دلایلی که ارائه دادن از موکلین خودشون دفاع کردن. هر کدوم سعی می‌کردن رأی به نفع موکل خودشون صادر بشه. بعد از شنیدن اظهارات و دفاعیات متهم و اولیای دم و وکلاشون، قضات برای تصمیم گیری وارد شور شدن. در نهایت با مدارک و شواهد موجود بابک به قصاص محکوم شد. این پرونده به دیوان عالی کشور فرستاده شد و حکم مورد نظر تایید شد. با تایید حکم همه چی برای اجرای حکم آماده شد. چند روز مونده بود به اجرای حکم که با وساطت چند تا از بزرگای فامیل اولیای دم راضی شدن
بدون هیچ قید و شرطی از اجرای حکم صرف نظر کنند و این ترتیب بابک از قصاص نجات پیدا کرد و از لحاظ جنبه عمومی جرم به 7 سال زندان محکوم شد. در حال حاضر هم این مرد توی زندان و داره دوران محکومیتش رو میگذرونه. ممنون که تا آخر این پروندم همراهمون بودید. اگه برای بار اولی که ویدیوهای ما رو میبینید ما رو دنبال کنید، چون ما هر روز پرونده های جدید ایرانی رو باهاتون به اشتراک میذاریم. تا بررسی یه پرونده جدید مواظب خودتون باشین و با ما همراه باشین.